برعکس اومدیم دوباره. سلام دوباره. خوش اومدیم توی پادکست. احساس میکنم انگار مثلا یکی دو ماهی شده قبل از اینکه پادکست گرفتیم، ما اینکه یه هفته گذشت. آره حداقل واسه من بیشتر، چون من اپیزود قبلی نبودم و این با اون شروع کنیم. هفته پیش نبودی درون عقل. درون عقل چطوره؟ الان میخوام بگم 2 هفته‌ای که گذشت به خیلی 2 هفته سخت و طولانی بود که گذشت واسه من، چون که خب دیگه وقتی میبینی وقتی شرایط مساعد نیستش و داری رنج میشی تو، مثلا تو دردی، خیلی زمان اسلوتر میگذره. هرچند من با بازی کردن فراوان و فیلم دیدن زیاد سعی کردم این تایمو زیاد سریعترش بکنم و سریعتر گذشت، ولی خب سختیه همیشه تو این ذهنه مونده. حالا چی شد؟ ما بودم کنم 3 هفته پیش بود، نه 1 ماه پیش بود، یه روز بلند شدم دیدم یه طرف صورتم یه ذره باد داره. رفتم دکتر رو یه ایکس ری گرفت از کل صورتم. بعد دیدیم آقا 3 تا دندون عقل در آوردیم. حالا همه معمولا 4 تا در بیارن، ولی شانس رو یکیش مثلا خدا داده، نه در نمیاد، مثلا خدا ندادش. 3 تا دارم یکی میبره 2 تا هم بالا. بعد یکی از این یه دونه که پایینه خیلی دیگه حتی همه‌شون بد در اومدن، ولی این یکی دیگه خیلی بده، داره میزنه به ریشه اون بغلیشو. گفتن که اینو از طب واسه همین باد کرده، عفونت و این داستانا. یه 2-3 روز از آنتی بیوتیک خوردن که اون عفونتش رفت. بعد رفتیم و کشیدیم، رفتیم در دکتر آقا با هزار ترس و داستان و فلان و کجا بریم پیش کی بریم و فلان و این داستانا. آقا کشیدیم و کاملا بیدار. البته من قصدم بود، چون چه هر چی تحقیق کرده بودم میگفت آقا هر 4 تا رو با هم بکشید بهتره، چون میگه مرگ یه بار شیون یه بار و این داستانا. ولی خب از طرف خانواده میگفتن که نه، اگه 4 مثلا خب همه مثلا دور و بریا یکی دونه یکی کشیدن، میگن اگه 4 تا با هم بکشی اصلا نمیتونی غذا بخوری. حالا این داستانا نمیدونن، تا حالا تجربه نکردم، نمیدونم چجوری، ولی اون خیلیا این کارو کردن. مثلا تو اینترنت هر چی سرچ میکردن همه 4 تایی که با هم میکشن، بعد میبرن زیر. شما هم کامنت بذارین کشیدین نکشیدین، اگه کشیدین چند تایی کشیدین، میخواین بکشین نمیکشین، بکش هستین نمیکش، داستان چیه؟ خلاصه بخوای بکشی همه رو با هم، بیهوشی بهت میزنن و میخوابی، بلند میشی. خوبیش اینه میخوابی بلند شدی، یعنی اصلا تو هیچی نمیفهمی، اصلا هیچ یاد نمیمونه و این داستانا. باحالیش اینه فقط وقتی یهو مثلا میری میزنن بهت و میخوابی و نیم ساعت بعد بلند شدی دهنت باد کرده و هیچی دیگه توش نیستش. ولی حالا واسه من بی‌حسی زدن، بی‌حسی موضعی میزدش. به هم موقعی که آقا فکر کنم این سوزنه رو که زد، اولش خود یه چیزی میزنن با یه حالت پنس، حالت یه چیزی میزنن با حالت مایع که بی‌حسی، یه چیز سر کننده که اونو حس نمی‌کنی اصلا چیزی. بعد یه سوزن میکرد، بعد سوزنه انگار یه هر فشارش میداد تیک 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 میگه، یه تیک میداد تیک، مثلا هر یه دوزی که وارد میکرد و صدا رو میشیدم. بعد 5-6 تا از این تیکا که زد یهو دیدم آقا احساس داشتم میکردم که این یه چیزی انگار مایع تزریق شده زیر لثه داره باد میکنه. گفتم اون چیزی دارم باد کرده دکتر میگفتم. بعد دیگه خب اونم که هیچ چیزی نمیکرد. بعد دیگه هیچی، اینکه یه چند ثانیه گذشته این کامل بی‌حس شد، تیغو دیدم آقا چاقو، این چاقو بشین چیه، این دستی وسیله تیغ جراحی رو برد داخل و یه شکاف زد که ما اصلا هیچ چیزی احساس نکردیم دیگه. اون که وا شد دیگه با متش رفت یه ذره روشو زد که مثلا یه ذره جا مثلا راحت‌تر باشه در آوردن. بعد دیگه درشو یه ذره ببین حاجی این چیزا رو که می‌خواست بکنه مثلا در بیاره، من یه حالت انگار دیگه قلنج میشکنی، صدای قرچ قروچی اون داخل از داخل میشیدم. حالا فکر اون طرف نمیشه، فقط من میشیدم. و من وقتی میشیدم چشام همچین گرد میکردم، زوم میدم تو چشم دکتره یا دکتره یا دست کشید، دکتر دست کشید وسیله گذاشت که این نمیذاره به اون یکی پرستارش گفت این نمیذاره من تمرکز بکنم، فوکس بکنم. هی قیافش یه جوری میکنه دکتر خندی یه داره ممکنه نمیتونی بخندی داره نیشخندی داره. گفتم اوکی سعی میکنم. آخه واقعا دکتر می‌خواسته که نیشتو ببند. آره یه حس عجیبه این صدایی که در میاد. ولی خب خدا رو شکر کلا درد نداشتم.
حالا شاید به خاطر پینکیلرایی که میخوردم بعدش، حالا هرچی، حالا تو طول زمان که درد نداشتم و من کلا از دندانپزشکی فراری بودم همیشه به خاطر همین صدای مته و دردی که همه میکشن همیشه بدم میومد، ولی خب خدا رو شکر اصلا هیچ دردی نداشتش. حالا این خیلی بده، ولی من الان به راحتی میشه بگم نزدیک 5 سال دندانپزشکی نرفتم. ولی تو 5 سال، من تا قبل از اینجا بالای 15 سال بود نرفته بودم. وای ببین تو دفعه قبلی که راجع به دندون عقل شروع کردی صحبت کردن، من این دردا رو احساس کردم، گفتم خود شروع کردم زبون زدن به این ورانم که چیزی هست نیست، در اومده نیومده، اینا نمیفهمم احساس بکنم. یه سری جا خالیه، میگم شاید اونجا باید دندون عقل باشه. یه سری جا یه طوریه که مثلا وقتی میشمونم میگم نه کامله دیگه آقا، کامله. تو در نمیاد که ماش که در نمیاد، من خیلی کم آدمایی که در میاد کامل که اونا هم میکشن، ولی اکثرا الان مثلا این بالاییش کامل داخلن، این یکی 1 ساله، فکر کن 1 ساله یه نیشی زده بیرون، فکر کن به جای اینکه این شکلی بیاد این شکلی اومده، این نوکش که این شکلی اومده یه ذره زده بیرون و من فکر می‌کنم اول میگم خب شاید در میاد، شاید گفتم آرومه گفتم 1 سال گذشت چرا در نیومدین، نکنه همینقدر در اومده، تا اینکه حالا این یکی مشکل پیدا کرد، رفتم عکس گرفتم و دیدم حالا درد اصلی 3 روز اوله حاجی، 3 روز اول پدر در میاد، ولی خب کل تا یه هفته اول که بخیار رو بعدش باز میکنه البته حاجی اونجا دیگه اون یارو تیغه رو که اون نه تیغ شه، اون سوزنه که میوافه رو که این شکلی رو دیدن اصلا گفتم آقا من نمیخوام نیا کنم، چشا رو بستم گفتم آقا من که حس نمیکنم هر کاری بکن فقط نمیخوام ببینمش، چون این دیدنش عذاب، فقط یه پنیکی که کرده بودن میترسیدم گفتم نکنه حالا من الان بی حسی نفهمم یارو بزنه لپمو پاره کنه یا بزنه تو زبونم، وای حالا توهم میذاره حسم نمیکنه دیگه. آره من 5 سال پیش که رفتم دندانپزشکی که دندونم می‌خواستم پر بکنم، همین داستان بود، اول همین مایع سر کننده، بعد آمپول سوزن سر کننده و حرفا، بعد این چیزایی که می‌کردن دهنه میگفتم خدا این داره به یه جای دیگه میزنه نزنه ما رو در و داغون بکنه کلا نتونیم بگاهیم. آخه ولی تو مگه چقدر با زبون میزنم احساس میکنم همشون هستن، همه اون 4 تا دندون عقل همشون اونجا هستن، یعنی که بیرون نیومدن ولی زیر لثه‌ام احساسشون میکنم چون خیلی سفته. من نم نباشه چجوریه که حالا این البته این ورم نیستش دیگه، این ورم والا نمیدونم، من تفاوتش احساس نمیکنم چون از قدیم بوده همینجوری عادت کردن، نمیفهمم هست یا نیست، اصلا تکسچر نداره. دندون عقل چیه؟ چرا اصلا وجود دارن؟ به چه درد میخورن؟ چرا یه جورای پارت اف اِوولوشن بوده دیگه، قدیم به درد میخورده الان دیگه به درد اون نمیخوره چون استفاده میکنین فکه کوچیک شده. خیلی سه بوده که قدیم به دردمون میخورد الان به دردمون نمیخوره ولی ما هنوز داریمشون. شاروخ که به یه موضوع خیلی خیلی جالبی توی پادکست قبلی اشاره کردن بود که تو خودت حتی از لحاظ روانشناسی شخصا ما خودمون یه سری چیزایی از گذشته برای خودمون یاد شما، نه از اِوولوشن مثلا قرن‌های گذشته، همین 10 سال پیش کاری می‌کردی که الان هم داری می‌کنی چون 10 سال پیش می‌کردی، ولی اون شخصی که تو نیستی بکش بیرون بابا، چرا دیگه اون شخصو نیستی؟ آره. چرا هیچ زور می‌خوای بزنی که تو هنوز اون هستی؟ خلاصی آقای ما تاثیر گذاشت. خواستم بهت بگم که منم تو این 2 هفته گذشته داشتم مثل خود درد می‌کشیدم. حالا واسه بحثا رو یه راست دونه دونه بریم توش. یکی هم ترس‌ها، یه سری ترس‌های بنیادی که آدم نمی‌واسه این ترسو داره، اینم باز از گذشته بوده. فکر کنم این درس دندون پزشکی می‌دونستم قدیم اومده. حالا هرچند فیس کردنشون یا خودت باش مقابله کردن واسه پیشرفت میشه دیگه، گذاشتی ردش کردی. حالا در ادامه همین داستان خب من 2 هفته پیش نزدیک 16 روز پیش اینو کشیدم، فردا نه پس دارم میخوام برم اینو بکشم. امروز رفتم پیش دکتر، یه روز شنبه بود دیگه، رفتم دکتر ببینم باهاش حرف بزنم، بعد امروز دکترم نبودش شیفتش، من اینو چک کنم. یه ذره چیز بود، یه حس عجیبی داشتم دیشب می‌خواستم بخوابم، گفتم یه ذره دوباره پنیک کردم نکنه عفونتی کرده چیزی دیگه. اول صبح ساعت 7 زدم بیرون، گفتم بذار برم دکتر سر روز شنبه. رفتم اونجا گفتم آجی من دندونم درد می‌کنه، نه یه چیزی فلان درم نمی‌کرد، یه ذره مثلا حالت آنکامفتبل بود. بعد گفتن که خب تو دکترت نیستش امروز گفتم اشکال نداره، باید هر دکتری هستش بره فقط چکش بکنه. بعد اینا دیگه کاراشون میکردن، مثل اینکه زنگ زدن به دکترم، گفت دکتر خودش بلند شد اومد.
دکتر خودش بلند شد و گفت فکر کردم مثلا عفونت کرده باشه، من چون من گفتم درد میکنه یارو همچین با عجله اومده بود بیا بشین رو تخت ببینم چشه. من نشستم و نگاه کردم ببین که هیچی دیگه سالم داره درست میشه، داره روند فرصت من دیگه من ترسوندی عجله اومدن. گفتم دست درد نکنه. حالا که داری نگاه میکنی اینور نگاه کن اینو میخوام اینم بکشم، ببین میشه بکشی؟ چون آخه اون سری گفته بودش این یکیم چون زیادی بالاه دم دست نیست، این بعد یه راست برن اتاق عمل برن زیر بیهوشی چون زیادی بالاه نمیتونن همونجا تو بیداری بگیرن بکشنش. ولی گفت اینو نگاه کرد گفت این چون نیشش زده نوکش زده بیرون اینو میشه. گفتم که پس اسکیجول کن دوشنبه میام بکشم 8 صبح. یه نکته دیگه هم که بگم، این دندونمو که من کشیدم دکتره دندون رو که کشید، البته هنوز دندون دارم میخوام بزنمش تو، هنوز وقت نکردم بزنمش تو، دندون دارم. دندون رو که کشید بیرون بهم نشون داد این دندونته. گفتم اوکی دیگه آقا، ولی من اوکی گفتم یه لحظه احساس کردم سرم داره گیج میره. من تا حالا چند بار از هوش رفتم و گفتم فهمیدم وقتی از این سرگیجه‌ای که خواستی که میاد اومدم بهش بگم که دارم میخوام از هوش برم. آقا من رفتم نه برقاش مثل فیوز ماشین قدیمی میپره، خیلی وحشتناکه. آره رفتم و بعد دیگه نپرسیدم چند ثانیه، حالا چند کنم معمولا چند ثانیه است دیگه، حالا نیم 30 ثانیه 20 ثانیه چند ثانیه رفتم. یهو آقا چشامو باز کردم دیدم آقا 10 تا کله آدم درست هست، دکتر و پرستار و کمک پرستار و دکترای دیگه و همه بالا سرم بودن و داشتن یکی دستمو میمالید و یکی مثلا این یکی دستمو مثلا گرفته بالا، یکی مثلا باد میزد و فلان و این داستانا به رسم شکل قشی یا عمو. آره خلاصه بعد یه ذره اولش اصلا تو شوک بودن که آقا الان چی شد کجام چرا چی شده داره چه داغی افته. یه ذره پس ذهنم بود که قش که داشتم آخر قش می‌کردم ولی نمی‌فهمیدم چرا چی و یه ذره یه حالت عادی غیر عادی داره دیگه. تا بعد که دیگه حالم خوب شد گفتن که اوکی دیگه. آها بعد این از این آره یعنی که هفته دوشنبه که میخوام برم بعدی بکشم، احتمالاً تا 2 هفته دیگه پادکست دوباره نمیتونم باشم. برام اینو شما دعا کنید که این یکی کمتر از این باد بکنه زودتر خوب شه. حالا تو توی هفته چیکار کردی؟ دعا میکنم که کمتر از این یکی باد بکنه، کمتر درد بکشی، هرچی درد کمتر بهتر. ولی درد خوبه، درد از یه لحاظا خود درد بیخاصیت نه، ولی خب درد برات خاطره میشیم یا اینجا انقدر برامون گپای خوش مشکل میزنیم نه خدا درد نداشت پادکست بهت میخندیم بیهوش میشی قشی اوناش باحاله. خب درد نداشتم خدا رو شکر. میگم فقط این 3 روزی که یا حالا یه هفته‌ای که نمیتونی غذا بخوری، من خود تو این یه هفته 4 کیلو کم کردم. فکرشو بکن تو یه هفته 4 کیلو کم کردم. نیستم اینش اصلا خورد چون من خودمو پاره میکنم وزنمو برام بالا. این کسچه بابا من پارسال بعد از اینکه اون زبونم به گار رفتش 11 کیلو وزن کم کردم. اون 11 کیلو 3 سال و نیم طول کشیده بود تا من اضافه کنم به خودم با کلی 11 کیلو خیلیه. چون من 28 روز نمیتونستم غذا بخورم کیام بعد از زبونم به گار رفت، فقط آب میخوردم. اگرم چیزی میخواستم بخورم که کالری داشته باشه مثلا سوپ بود نمیدونم یا آب پرتقالی چیزی، من بعد زبونمو سر میکردم هر 2-3 روز یه بار میتونستم یه چیزی بخورم. 11 کیلو وزن من به گار دادم، یعنی خیلی سخته خود 11 کیلو دست بیارید. الان تازه بعد از 1 سال و نیم رسیدم به اون وزنی که اون موقع وقتی اومده بودم بالی. آره خب یعنی جر دادم خود خیلی بده وزن از دست دادن، مخصوصا اگه عضله از دست بره خیلی واقعا این خیلی تخمیه که اصلا برای هیچ کس همچین آرزو و درخواستی ندارم از طبیعت. ان شاءالله که هیچ کس وزنش اینطوری کم نکنه. ولی اگه وزن چاقی چاق و چله اینطوری درش مرش اینطوری برین کیف بکنین آقا، دندون بکشین، زبون سم چش میگن زبونتون تاول بزنه، برین ایدز بگیرین، چه میدونم وزن رو کم کنین هر طور کشید دیگه زیاد دیگه تون نرو دیگه. آره ولی خلاصه داشتم میگفتم که توی مدتی که داشتی درد میکشیدی من داشتم درد میکشیدم. از خودت این انگیزه رو از خودت گرفتم و 3 تا حرکت خیلی گنده زدم، 3 تا یا 4 تا الان وقتی برم توش میفهمم. یکیش این بود که کلا پروسس فود قطع. آقا دوپامین شکر رو به باد فنا دادم. یعنی اگه شکر میومد از لحاظ فقط نچرال سورسز مثل میوه و چیزا که میخوردم در طی روز، با اگه توی شیر مثلا شکری باشه توی شیر مثلا، خب پروسس فود رو کلا گذاشتم کنار، فقط رفتم ارگانیک. چون کارتمو شروع کردم، من خودم رفتم توی وزن کم کردن. بعد داشتم راجع به وزن کم کردن زر مفت می‌زدم. وزن کم کردن 2 تا حالت داره، یکی که خودت می‌خوای انجام بشه، عضله نگه می‌داری چربی می‌سوزونی، یکی این که
بدنت به گا میره، هیچ نمیتونی بخوری، کلا همه چی میره. من الان تو حالت هفته دوم وزن کم کردنم که یه ذره چربی بسوزونم، یه ذره بدن قشنگ بشه. من چربی داری؟ آره عزیزم، میز مقدار طول شکم میکم افتضاح شد وزن. خب 11 کیلو وزن اضافه وزن کردم دیگه. 11 کیلو من به قصد عضله آوردم ولی 15 کیلو اضافه شد. واقعیتش اینه که چون میاد دیگه، ولی خوبه، اشکال نداره. من آره گنده مونده استرانگ این حرفا. اما الان رفتیم توی کاهش وزن، خیلی هم به نفعم شد. اصلا کارنیور امتحان کردم، صبحونه جیگر با تخم مرغ، نهار چیش میگم پروتئین و شیر، شام استیک، کلا هول فود. آره به علاوه هول فودز کافینم کلا قطع کردم، گاییدم آجی. زیرو کافین الان 2 ویکس مای فرند، 2 ویکس زیرو کافین. منی که کافین رو به چیز، به کافین ماده‌ای که توی کافی توی قهوه هستش که بهتون انرژی میده، خب نزدیک 2 سال و نیم بود اعتیاد شدید پیدا کرده بودم. به جای رسیده بود که مثلا اول صبح 4 شات میخوردم، یعنی اسپرسو رو ضرب در 4 میخوردم که بتونم برم خواب بیدار بشم. خب اسپرسو رو قطع کردم. یه داستان دیگه هم هست که میخوام تو پادکست بگم ولی خب یه مقدار نمیشه بگم، ولی اونم قطع کردم. 9 روزونم تمیز 9 روز الان داستان. این میشه طولانی ترین استریک از وقتی که یادمه. خیلیه. آره. 4 تا چیز خیلی خیلی مضر رو کلا قطع کردم حاجی. انرژی لول هم میدونید چه جوری شد؟ sustainable as fuck. اینطوری برات بگم، نه های دارم نه لو دارم. یعنی در طی روز اگه خسته باشم، خب خستم دیگه، دپرس خوار مادر از زندگی بدم نمیاد. اگرم انرژی داشته باشم اوکی ام، میگم میخندم میرم میام. حالا نیستش که مثلا ایده های آنترپرنوری بیاد و بخوام یهو پادکست و ریلز بزنم بعد همزمان یه دونه پشتک رو برم کراسفیت بعد بیام دوباره 9 ساعت کار. این داستانا دیگه نداریم. خیلی خیلی مینتینبل، خیلی زندگی عادی و ریلکس. و به خاطر اینکه اون هایا رو دیگه اون بالاهای بالا رو تجربه نمی‌کنی، اون پایین‌های پایینا رو خدا رو شکر دیگه تجربه نمی‌کنی. آره این خیلی خوبه. حالا من تو این 2 هفته، حالا 2 هفته که نمیشه که حداقل 7 روز اولش، 8 روز 9 روز اولش که دیگه کامل خیلی دایت بود، فقط سوپ و مثلا سوپ هم بلند میشد کلا، فقط من میذارم توی قاشق، نوک قاشق میذارم لادن قورت میدم، فقط هیچی نمیجوریدم. آره. میدونم. احساس کردم خیلی حالم بهتر شد. یعنی حالا مثلا از نظر اینترنالی سیستم بدنم مثلا یه فکر کن 1 هفته، حالا یه هفته کمه، همچین زیاد نیستش، ولی خب حداقل 1 هفته کامل نه آنچنان کربوهیدراتیه نه مثلا بیشتر فیبر و پروتئین دیگه، مرغ و سبزیجات دیگه. بدن انگار یه پاکسازی خفنی شد. هرچند وزن کم کردم به خاطر اینکه حالا کربوهیدرات نداشت، ولی خب بدن یه پاکسازی خاصی شد. کافئین هم که حالا یه ماه بیشتر بود نمیزدم، یعنی نه یه ماه 2-3 ماه بود نزده بودم، 1-2 ماه راحت میشه گفت. تا اینکه پریروز بود پیروز گفتم صبح بلند شدم گفتم بذار یه داستانی بودش که یه حالی بدیم، گفتم بعد از این هم مدت بریم یه جای کافی شاپ خفن، یه کافی مثلا قوی بخوریم. رفتم اون کافی‌ها که دیدی راستا میرینن میخورن بهشون، اونا گفتم بذار حقا میخوام باز کنیم این چیزا، یه دونه کافی خفن بزنیم. رفتیم اونجا صبح ساعت 9 صبح کافیه رو زدم، رفتیم باشگاه. های خار مادر حاجی. های خار مادر. رفتیم باشگاه لگ دی. بعد از تکن 2-3 هفته که پا نزده بودم آقا فقط جر میده، اصلا از چیزایی که حالت قبل اون میزدم اونم مثلا یه ذره مثلا 10% میذاشتم روم میزدم، اوکی همه چی روون. آقا اومدم خونه فکر کن دیگه کارهای دیگه هم کردم، ساعت 5 و 6 بود. آقا خستگی دلم میخواست بخوام ولی چشه نمیذاش بخوام، خسته بودم، بدنم میخواست بخواب، مثلا یه چیزی میگفت بخواب ولی نمیتونست بخوابه. خب بعد برو شب ساعت 10 پارتی تا ساعت 3 صبح. بوق بزار تا ساعت 3 صبح پارتی و بزن و برقص تا بعد برگشتم تا خوابیدم شد ساعت 4:30 صبح خوابیدم و دوباره ساعت دیگه باز خوابم موقع کیفیت نداشت. ساعت 8:30 دور بلند شدم، دوباره خوابیدم ساعت 11 دوباره بلند شدم دیگه یه سری کارا کردم، صبحونه خوردم، دوباره ساعت 4 خوابیدم تا ساعت 8 شب بلند شدم، دوباره یه سری کارا رو انجام دادم.
دیگه بعد امروز صبح خواستم برم دکتر دیگه، ساعت تا خوابیدم مثلا 11:01 خوابم رفت، 1:30 شب خوابم رفت، ساعت 5 صبح دوباره بلند شدم. 5 صبح بلند خوابم نرفت دیگه. پشمام. بعد خوابم نرفتش دیگه تا رفتم دکتر و کارا رو انجام شدن، برگشتم ساعت 12 بود. 12 تا 1 یه ساعت خوابیدم، دوباره رفتم باشگاه تا الان که اینجام. یه قرصی هست به اسم دکسی، دکسین متافین، دکسین متافین. خب یه همچین اسمی داره. قرص برای آدمایی که ADHD دارن. اگه رفته باشی دکتر بهت گفته باشه ADHD داری، یعنی attention deficit hyper disorder. ریتالین میدن نه اونا؟ ریتالین نمیدن؟ ریتالین یا همونه ریتالین اسم شرکتش مثلا؟ ریتالینم شاید نمیدونم چی ریتالین، ولی حالا دکسامتافین اینه که وقتی نمیتونی دقت بکنی، توجه بکنی یا خیلی مثلا فیجت میکنی. متیلفندیت همون که تو میگی و اسم حالت شرکتی چیزش بهش میگن ریتالین، چون ایران بهش میگن ریتالین، ولی خب اسم مثلا حالت ساینتیفیک دکترش باید ولی مریض باشی ADHD داشته باشی که بتونی بخری، درسته؟ بدون پرسکرایب نمیدن، بدون روانشناس دادنش نمیدن. آره خب این یه هفته نه 2 هفته پیش قبل از اینکه کافئین گذاشتن شروع بشه ما یه کار کردیم که منو از کافئین زد دیگه. خب حالا به دلیلی که نمیخوام توش خیلی برم تو عمقش بگم توی پادکست، من خیلی ناراحت بودم، داشتم گریه میکردم پیش رفیقام، گریه خار مادر، واقعا دل ناراحت، مغز غمگین، خیلی اعصابم خورد بود، داغون بودم. بعد آقا یه سری اتفاقاتی افتاد که حالا نمیخوام دوباره توش برم، ولی رفیقم گفتش که می‌خواستیم یه جای بریم، می‌خواستیم بریم خونه کی، این گفتش که می‌خوایم بریم خونه کی ساعت 11 شبه، بیا یه چیزی بخوریم. گفتم چی بخوریم؟ گفتش که من دکسی دارم. گفتم پشمام، اگه من ADHD داشته باشم، اگه ADHD داشته باشی دکسی بخوری نرمال میشه، فقط دقت می‌کنی، توجه می‌کنی، اتفاق خاصی نمیافته. ولی اگه ADHD نداشته باشی دکسی بخوری، مثل یه کافئین خیلی خیلی قوی تر میمونه بدون هیچ کام داون یا کام اپی، یعنی یهو احساس میکنی فقط دوپامین تو بدنت ترشح میکنه، همین احساس خوشحالی میکنی، بیداری، دیگه خوابت نمیبره، همین فقط خوشحالی، مثل MDMA میمونه، مثل قرص X میمونه، ولی قرص X که میخوری خیلی خار مادر میدی بالا، بعد وقتی میای پایین بوم. خب چون من تجربه کردم توی فستیوالا دیگه. ولی دکسی اینطوری که فقط همینطوری خوشحال میشی، میگی میخندی، همه چی برات خوبه دیگه، غمات یاد میره. آقا این گفتش که بیا اینو بزنیم بالا. گفتم چجوری بخورمش؟ گفت دو حالت داره، یا میتونیم نصفش کنیم، نصفش تو قورت بدی، نصفش من قورت بدم، نیم ساعت دیگه میزنه، یا اینکه من الان پودرش میکنم مثل کوک بکشیم بالا. من تا چیزی از دماغم نکشیدم، یعنی اصلا تا به حال این کارو من نکرده بودم. مادر پدر دوستان اقوام اگه دارین گوش میدین بزنین بعدی لطفا بزنین بریم بیرون، کسی نمیره. بگم رپیتیشن خودم اشکال نداره آقا. گفتیم آقا اینو خورد کرده و گفتم چیکار بکنیم. ما نیزال ریجینیتیمون رو اون شب دست دادیم، کشیدیم بالا دکسیا رو همون لحظه، یعنی فکر کنم با فاصله 30 ثانیه حاجی من داشتم گریه میکردم یه رو پیش، اینو زدم بالا. بعد اون دردی که داشتم یه رو به پیش میکشیدم برام لذت، یعنی انگار داشتم توی همون لحظه داشتم ازش درس میگرفتم. گفتم درد چیز خوبیه واقعا، درد به دردو بخور، فلان اتفاق باید میافتاد و اینطوریا. حالم خوب شد، رفتیم بیرون. بعد به خاطر این حال خوب من توی شرایطی بودیم که رفیقام گفتن که آقا یه بیر بزنیم. گفتیم یه بیر بزنیم. یه بیر شد 2 تا 3 تا 7 تا 12 تا، ما بین 3 نفر 37 تا بیر خوردیم. خب ساعت 2:30 شب میشه، داریم وسط خیابون راه میریم، بیر میخوریم، شیشه میشکنیم. بیره این 500 قوطی کنا یا این 1 لیتریا؟ نه این 500یا. نفری 12 13 تا از اون 500 میلی لیتر خوریم. خب یعنی 12 تا میشه 6 لیتر خوردی یا 6 تا بطری 6 لیتر بیر. آره. بعد عرضم به خدمت که به جای رسید ساعت آقا 2:30 شب بود. من انقدر مست شده بودم به جون آراد، یه از این علائم‌ها سرعت کسب مثلا 60 کیلومتر توی این خیابون 70 کیلومتر، این روبرون بود، داشتم پیاده میرفتم و روبرون مثلا با فاصله انقدر این بالا بود، من اینجا نمیتونستم بخونمش، انقدر من مست بودم، عدد رو روش نمیدیدم، میگفتم این چیه خدایا، ولی بیدار، خوشحال، توی فاز. خب
این شد مثلا تا ساعت 4 صبح اون روز من اصلا نخوابیدم، انقدر انرژیم بالا بود تا بالاخره آرومان اومدم پایین و خسته کوف شدم. اون وقتی خیلی خسته میشی یه بازی میگیره سرت میگه فقط باید بگیری بخوابی، مثلا سردرد قراره بیاد این حرفا. اونطوری شد. وقتی گفتم خوابیدم بیدار شدم گفتم دیگه خار اومدم نمیکنم. الان 9 روز کلا هیچ کفی مفیدی نزدم. ولی این داستانام داریم. داداش راجع به چی میگفتی که من اومدم اینجا گمراه شدم؟ حاجی من شنیدم که ریتالین خیلی اعتیاد آوره، ولی واسم جالبه الان که اینو گفتی یه بار حداقل امتحانش کنم یه بار چجوریه. راجع به اعتیاد که قبلا حرف زدیم. به نظر من هیچ چیزی انقدر اعتیاد آور نیستش که نتونی ازش بگذری. بستگی به اراده خودت داره و اگه دلیلی بزرگتر از اون چیز داشته باشی که یه بحثی اصلا من دوستم راجعش حرف بزنم. من یکی از دلایلی که مثلا انقدر اعتیادای زیادی داشتم، مثلا یه مدت به ویپ، یه مدت به کافئین، یه مدت به اصلا کلا دراگ مراگای متفاوت، وید، گل، گیاه، هر چی میزدم، به خاطر میگم من هنوزم که هنوز بلد نیستم تفریح. الان شنبه شبه، من از ساعت 6 صبح بیدار شدم، کارامو کردم، رفتم سر کار. 8 تا 4 قرار بود کار تعطیل بشه، من کاری ندارم که بعدش تا 6 و نیم موندم همینطوری کار کردم، مو کوتاه کردم، اضافه تر مشتری گرفتم، تمام کردم. اومدم خونه دیدم که دوست دخترم که رفته بیرون، خانواده‌ام رفتم بیرون، من اصلا نمیخوام برم کارو بکنم، گفتم بیا اینو پیام بدم پادکست بگیرم. مثلا من بلد نیستم تفریح بکنم، میدونی کیر تو مغزم، مثلا نمیدونم چیکار بکنم که بهم حال بده. با حال کردن حال نمیکنم، کلا کلاب برم مست بشم که خب بعد فرداش دپرسم. الان برم با اینو بگردم، خب نمیتونم ورزش کنم، نمیتونم پادکست بگیرم، نمیتونم ادیت بکنم. یه طوری که مغزم اگه پروداکتیو نباشه هیچ کار نمیخوام بکنم، یا کلا آن پروداکتیو خار مادر، یا باید یه کاری بکنم که پروداکتیو باشه. میدونی چی دارم میگم؟ یعنی یا میشینم مثل کسخلا اسکرول میکنم روی اینستاگرام ریلز و این حرفا که به هیچ دردی نمیخوره، واقعا به هیچ چی نمیرسم، یا دارم یه کار پروداکتیو میکنم. هر از گاهی که سوشالایزیشن به وجود میاد یه ذره بهم حال میده، ولی معمولا یه طوری میشه که به خاطر سوشالایزیشن، یعنی توی جمع بودن، یه گوی میخورم یا گل میزنم یا یه چیزی میخورم یا مشروب یا ماسک که همیشه پشیمون میشم. واسه همین اصلا میگم فان داشتن بلد نیستم من واقعا. یعنی اصلا بلد تفریح کردن و من اصولا نمیدونم چجوری باید تفریح اصلا نمیفهمم تفریح یعنی چی. تو تفریح به نظر یعنی چی؟ تو برای تفریح چیکار می‌کنی عمو کیان؟ حاجی من خودم الان که این بیشتر گفتی نمیدونم تو ذهن چیه از این که مثلا تفریح کردن، چون اینجوری تو میگه خب من بس بلد نیستم اینجوری تفریح چیه. خب ولی مثلا هر از چنگای درسته، مثلا اگه موقعیتش پیش بیاد، مثلا خیلی مثلا میرم کوهنوردی، میرم مثلا گردش، میرم مثلا سفر، اولین تو بحث این فرصتش مثلا پیش بیاد سعی میکنم نگم، خب تو جایی که میشه. ولی خیلی آخر هفته هست من میشینم تو خونه، مثلا نه منظور دنبال چی به عنوان تفریح، چون مثلا با رفیق بیرون رفتن. رفیق من رضا رو که میشناسی، اومد با اون بالی هر آخر هفته جمعه شب، شنبه شب، یک شنبه در طی کل روز، خب برنامه‌اش اینه یه روز یه بار میره ساحل، یه بار میره رستوران، یه بار با دخترش میره بیرون، یه بار با خانواده‌اش میره کمپینگ، یه بار پا میشه میره فلان کمپ، یه بار پا میشن میرن مسافرت، یه بار پا میشن میرن کلایمبینگ، یه بار پا میشن میرن با دوستاش واین تستینگ، یه بار پا میشن میرن بیر تستینگ، یه بار پا میشن میرن استیک تستینگ، بعد یه بار پا میشن با هم دیگه میرن پیاده روی، یا پا میشن میرن. من هیچ کدوم این کارا نمیکنم. من معمولا یا دارم کار میکنم یا آخر هفته مثلا اگر به زور یکی دیگه زنگ بزنه پشت گوشی قانم بکنه که آقا نیای بیرون دیگه، امشب نمیشه، تو باید بیای بیرون، پا میشم میرم بیرون، بعد همیشه هم پشیمون میشم روز بعدش. یعنی این کار نمیکردم. از اینکه رفتی آره. خب اصلا مهم اینه که خب تو این کارا رو دوست داری نداری. خب من باشم، من شخصا همه این کارا که گفتی واقعا مثلا بهم لذت میده. مثلا بری آقا واین تستینگ، ساحل رفتن، با رفیق چرخیدن، اینا مثلا جذابن. خب به عنوان تفریح نگاهشون میکنم و اگه میگم موقعیت رو کال بکنن حتما انجامش میدم. یه بعضی وقتا حالا اگه دیگه هیچی نباشه خودم شاید اینیشییت بکنم این داستانو. ولی اینا که گفتی همه واسه من جذابن، مثلا واقعا به عنوان تفریح بهش نگاه میکنم الان که گفتی. ولی خب تو ببینی خب تو چی تو رو خوشحال میکنه، میدونی اونو انجام بده. خب تو مثلا یه رفتن مسافرت دوست داری، خب اون یه چیزی که خوشحالت میکنه دیگه، درسته؟ دارم میرم راستی میخوای بیای 3 نوامبر میریم تا 8 نوامبر بالی. بلیط هم خریدیم. کی؟ من و آرتا. خیلی آره دیگه میخوام بگم نه من I have other plans. های بابا.
Really? You got it already. آره گرفتیم. ای در چرا زودتر قبلش نگفتی خب؟ آجی امروز چند شنبه است؟ امروز شنبه است دیگه. 5 شنبه من از کار اومدم، آرتا گفت بلیت بگیریم برای والی نوامبر بریم، گفتم بگیریم. اصلا یعنی در این حد هیچ برنامه‌ای ذکر کنم گرفتیم، اون وقتمون خالیه، 3 تا 8 نوامبر گرفتیم. می‌خوایم کاری هم نمی‌خوام بکنم، مثلا خداوکیلی می‌خوام فقط دوپامین دامپ بکنم. صبح پاشیم بریم ورزش، بعد پاشیم بریم ماساژ، بعد از ماساژ یا صبحونه بعد ماساژ، بعد از ماساژ بریم یه اکتیویتی یا جت اسکی یا پاراگلایدینگ یه کاری انجام بدیم، شبش بیام یه ذره بنویسیم، جرنال بکنیم فلان بیسال، بخوابیم، یه هفته همین کارو فقط بکنیم، برگردیم مثلا با یعنی با تم سلف دیسکاوری یا ریجوونیشن دارم. هیچ کاری نمیخوام بکنم. دوست دارم یه هفته فقط برم عبود بشم، فقط هر روز صبح بلند شم برم یوگا، بعدش هم بیام برم مثلا خورد و خوراک و برم مثلا بشم توی این رستوران‌ها تا تمامش بگذره اصلا، یا برم ماساژ. فقط این خیلی دوست دارم. دقیقاً یه هفته فقط میخوام از تمام ریسپانسیبیلیتی ها و از تمام تسک های نامحدود بی‌نهایت زندگی فرار بکنم و برم فقط رو خودم کار کنم آجی. فقط کار اصلی یعنی ورزش حسابی، این ورزشایی که میدونی الان میتونی خودتو به گا بدی، بعد امشب انقدر راحت بخوابی که دوباره فردا همون کار تکرار کنی. الان میری ورزش میکنی میگی پا رو فلان بزنم، فردا سر کار پام فلانه. یا اگه الان برم پا بزنم مثلا کلا نمیتونم پایی که اونطوری میخوام بزنم و بزنم. اگه الان پا بزنم شب خوابم نمیبره، اگه شب خوابم نمیبره فردا نمیتونم کار بکنم. یعنی اصلا یه چیز کشه، میدونی همه چی با هم اینترتواین شده، نمیشه تصمیم گرفت که میخواد چه غلطی بکنی. یه هفته میخوام برم فقط ورزش حسابی، جرنال حسابی، ریلکسیشن فلان، کالری ترکینگ حسابی، اصلا یه هفته هلثی لایف استایل، میدونی اینجوی خوش بگذره. یه ولاگش هم بکن ما ببینیم. بیا خوشی. من هیچ چیزی جذاب‌تر از اون واسه من نبودش. خب میگه که من خوره والی هر وقت بخوام، هر موقعش باشه همیشه میرم. اتفاقا او شت داستان نه خب به خاطر حس و حال و وایب و اینا همه چیز دیگه، همه چی پکیج کامله اونجا. حالا اونها یه بخشی از پکیجه. به شیطونی میتونی کلک بازی همو کیا چیکار می‌کنی؟ ولی خب حالا آره دیگه، حالا باز با هم صحبت می‌کنیم هفته دیگه. تفریح برای من این میشه. حالا که گفتیم من اگه بتونم، بعد میدونی 1-2 روز برام کافی نیست، چون اگه بخوام یه روز برام ورزش بکنم بعد برام چیز بکنم، من کلا در طی هفته شاید ما الان که پادکست هم میگیریم همیشه یک شنبه، واسه همین گفتم امروز پادکست رو بگیرم حداقل امروز کلا بگا بره، هیچ تفریحی نکرده باشم، فردا بتونم یه روز بتونم بخوام حداقل. خدا الان که پادکست هم یک شنبه گذاشتیم، چون زندگیم دور پادکست میچرخه، یک روز در هفته من ندارم که مال خودم باشه، یعنی هر کاری که دلم میخواد با وقتم بکنم. اصلا من هیچ ندارم. من ولم کن. چطور یعنی یه روز نمیشه تصمیم بگیری آقا امروز مال خودمه؟ نه، همیشه یه اتفاقی بالاخره میفته. نمیدونم مثلا من، ولی مثلا اون یه هفته که میگم اینو کشیدم، من کامل رو تخت بودم، فقط میشدم رو تخت فیلم یا بازی، همین، هیچ کاری دیگه نمیکردم. نه با اصلا یک کلمه حرف میزدم، هیچی. اگه هم کاری داشتم مینوشتم، گوشی مینوشتم نشون میدادم آقا مثلا اینو میخوام یا چیزی. هیچ اصلا ببین یک هفته کامل حرف نمیزدم من. خب یه روز خیلی هم جالب بود دیگه حرف نزنی کلا، ولی خیلی بگاه رفته بود همینطوری بودم خیلی آره 28 روز که نخوردم. چقدر رو مخم بود اون شب تو بالی، هر چی بود هیچ حرف نمیزدی. من می‌خواستم موقع حرف بزنم سر اون داستان، هیچ حرف نمیزدی. چقدر رو مخ بود. ولی اوکی آخه میدونم نمیشه. اوکی حالا آقا بذارین این یکی دندونم میکشیم، هفته دیگه نه هفته بعد باز میایم سراغتون، تجربه‌تون رو بهتون میگیم. هفته بعد احتمالاً با عمو شارخ با یه بحث بسیار معنوی و فلسفی داستان. این بحث ما خیلی آره با من مادیه، با شاهرخ که بیایم منویه. هستم دوتاشو هستم، خیلی هم این برای روحم خوبه، همون برای روحم خوبه. اصلا می‌دونستم فکر می‌کردم من تفریحم شماین. خداوکیلی وقتی با تو حرف میزنم یا با شاهرخ میگردم یا با اوخان پشت گوشی حرف میزنم، انگار دارم تفریح میکنم به جون تو. وقتی شماها هستین وجودتون توی بالی، اون تفریح بودمش. الان میدونم دارم برای مثلا بالی با داداشم میرم، مثلا به چشم تفریح نمیبینمش. خب به چشم مثلا فرار از داستان، از
آره میشنم میگم با تفریح فهم میکنم تفریح یه استانداردی واسش بستیم که واقعا به خدا وقتی دلم خیلی تنگ میشه میگم حوصله‌ام سر رفته میشم فقط فیلم‌های بالی رو نگاه میکنم. مثلا اون شب که توی فینز من مست کرده بودم با اونا حال میکنم. از هیچ چی بهم اینجا نیست که برام انجام بدم همونقدر حال بده کیف بکنیم. خدا وکیلی. آره واقعا. بیا با این ببندیمش. بیا بگم که به بچه‌ها حالا که تا اینجا اومدن خیلی کوتاهی شد. من حالا یکی این که بذار هنوز سخته من حرف زدن چیز داستان داره، همین که یه ذره کار داریم ولی خب همین که این بحثا رو کردیم جالب بود. یه ذره شما اگه میخواید بعد دندوناتون رو بکشید اقل یه تجربیات شنیدید یا یکی که تازه کشیده اگه سوالی هم داشتید بگید. من این یکی هم که کشیدم بیشتر تو اپیزود بعدی میگیم. آره کامنت ها رو بریزید، کامنتاتون رو میخونیم. یکی همین کامنت ها رو دیروز پیروز خوندم، حالا کامنت نبود اسم طرفم یادم رفت، اسم شخصی که کامنت گذاشته بود خیلی باحال، کامنت خیلی این دپت طولانی گذاشته بود، کیف کردم خدا وکیلی، خوندمشم بال میزدم با کامنت. کامنت ها رو بذارین، کیف میکنیم، شیر بکنیم با دوست و رفیقاتون. آقا یه ذره پادکست بیاد بالا، یه ذره ما کم کار بودیم ولی شما لطفشو بکنین که ما بیشتر پرکار بشیم. لایک سابسکرایب یادتون نره. اگه تو کانال های آدیویی هستید یه ریتینگ خوشگل و یه ریویو بذارید. بوس به کلتون. با دوستاتون هم شیر بکنید. لیست میدیک استیکس. تا اپیزود بعدی فعلا.